درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد کشته شدن سید رضی موسوی یا همون رضا موسوی که یکی از فرمانده‌های ارشد سپاه قدس در سوریه بود، مثلا به چند نکته اشاره کنم. ببینید، وقتی رسانه یک شخص رو بولد میکنه و کشته شدن یک شخصی که تقریبا 99% مردم ایران حتی اسمش رو نشنیده بودن و اصلا اهمیتی هم نداره، یک هدفی رو در پس پرده دنبال میکنه. زمانی که مثلا فخریزاده رو کشتن، اکثریت مردم ایران از اسم فخریزاده رو تا به اون روز نشنیده بودن. بحث سلیمانی بسیار فرق داره. سلیمانی رو بزرگ کردن که با کشته شدن به حال یک شخص بزرگی سلیمانی بتونن به منافع خودشون برسن که اون ساقط شدن هواپیمای اوکراینی بازی رو به هم زد. ولی بولد کردن اخبار مثل سید رضی یک هدفی دیگه دنبالش هست که باید ببینیم اون هدف چیه. به هر صورت الان تنش‌ها در دریای سرخ بالا رفته و اعلام کردن که میخوان تنگه جبل الطارق رو ببندن و این میتونه یک محرک افکار عمومی باشه که خب مثلا ایران میخواد انتقام بگیره، میره جبل الطارق رو میبنده یا در دریای سرخ به هر صورت بحران ایجاد میکنه و نظم نوین جهانی با مهرها داره بازی میکنه. همه مردم ایران اگر مقداری فکر کنن متوجه میشن که جمهوری اسلامی آورده گلوبالیسم جهانی بود و توسط کشورهای غربی حمایت شد و ماندگار شد، وگرنه جمهوری اسلامی با این سطح از مدیریت توانایی کنترل یک شهر رو نداره و با این حجم از مخالفتی که در بدنه جامعه هست و با این فساد سیستماتیک، جمهوری اسلامی به راحتی قابل به حال تغییر ماهیت و انقلاب در داخل ایران است. ولی چیزی که مانع این قضیه شده عدم حمایت گلوبالیسم جهانی از تغییر و انقلاب در داخل ایران هستش که بعد از به حال انقلاب مهسا امینی و زندگی آزادی این براندازی هم تمام شد. برشاد باید در مورد سید رضی هم ببینیم که چه منافعی از افشای این خبر و بولد کردن این خبر هست و چه نظام سلطه جهانی چه بهره برداری از کشته شدن این شخص میکنه و چه بازی رو میخواد در منطقه پیاده کنه. برشاد ما داریم میبینیم که نزدیک 10 تا 12 تا کشور، دقیقا حضور ذهن ندارم، ناو فرستادن، نیرو فرستادن به دریای سرخ. شرایط بحرانیه و کشته شدن این فرد همزمانی که صحبت از آتش بس در غزه بود باعث میشه که یک جبهه دیگه مطمئنا در شمال باز شه، محتملا یا در یه نقطه دیگه بحران ایجاد شه که بتوانن به اهدافشون نزدیک بشن. ما روز 7 اکتبر اعلام کردیم بازی حماس توسط خود حماسی‌ها انجام نشد، توسط ارتش سری جهانی رخ داد که بتوانن حزب نتانیاهو رو ضعیف کنن. همزمان که نتانیاهو ضعیف میشه به خاطر اون بحران‌هایی که در غزه ایجاد میشه و بحران‌های داخلی، حماس هم حذف میشه و اون منطقه غزه که قرار براش پلن چیندن که قرار شخم بخوره و صاف بشه و دوباره بنا بشه به خاطر اون میادین گازی هست، به واسطه این پروژه اجرا میشه. دقیقاً داریم من میبینیم. برای همین هر زمانی که این بر صورت این جنگ میخواد یه مقدار دامنش کم بشه، یک بحرانی ایجاد میشه، مثل بحرانی که امروز اعلام شد. حالا باید ببینیم که چه اتفاقی در جبهه سوریه علیه اسرائیل باز میشه، چون مطمئنا این بازی ها باید ادامه پیدا کنه. همونطوری که بایدن اعلام کرد آتش بس به نفع ما نیست و بلینکن وزیر امور خارجه امریکا هم گفت این جنگ برای کارخانه های امریکا و اسلحه سازی امریکا یک نعمتی است. همزمان باید این اقتصاد رو به هر صورت اقتصاد فلج رو کنترل کنن و علاوه بر اون مهمترین هدف نظم نوین از ایجاد بحران و جنگ ها خوردن پول‌های چاپ شده و بدهی‌های جهانی است. شما ببینید اعلام میکنن در فلان جنگ چندین تریلیون دلار هزینه شد. جنگ اوکراین، جنگ امروز اعلام کردن اسرائیل بالای 7 میلیارد دلار هزینه جنگ شده. این پول‌ها باعث بدهی میشه. بدهی کشورها به کی؟ به خزانداری امریکا، به اقتصاد جهانی باعث بدهکاریشون میشه و این پول‌ها داره خورده میشه و کشورها با تورم نهایتاً باید پاسخ این قضیه رو بدن. و ارشاد خواهیم دید مثلا در همین اسرائیل بعد از پایان جنگ چه تورمی رو باید تحمل کنه. همین چیزی که در خیلی از کشورها رخ داده و این یک واقعیتی هست که داره رقم میخوره. جریان
سید رضی موسوی هم دقیقا همین موضوع هست، شخص ناشناخته‌ای برای عوام مردم که ولی وقتی میان پرده برداری ازش میکنن، مثل فخریزاده که دیدیم فخریزاده بعد از کشته شدن فخریزاده برجام رفت رو هوا مجلس که منتظر بود که به حال مثلا رئیسی بیاد از موهبت‌های به حال برجام خودش استفاده کنه، اومد علیه برجام یک قانونی رو تصویب کرد، بازی لابی روحانی و گلوبالیست‌ها رو به هم زد و از اون ور وقتی ترامپ شکست خورد مجلس هم وامانده ماند، یعنی عملاً نه راه پس داشت نه راه پیش. برشاد الان هم باید منتظر بشیم ببینیم کشته شدن این سید رضی موسوی که حالا میگفتن یکی از مقام‌های ارشد سپاه قدس در سوریه است چه عواقبی رو در منطقه رقم خواهد زد.